همین آقایی که در ایام ولادتش هستیم، امام رضا علیه السلام، فرمودن امید واهی به کسی ندید. امید واهی میدونید یعنی چی؟ مثالی که تو ذهنتون بمونه انشالله یادتون نره اینه: یک بنده خدایی با یک پیاله ماست نشسته بود کنار دریا، داشت میزد به دریا. گفتن چه کار میکنی؟ گفت دارم دوغ درست میکنم. گفتن با یک پیاله ماست که دوغ نمیشه تو دریا. گفت میدونم نمیشه، ولی اگه بشه چی میشه؟ آقا با زیارتی که نماز نخونی، با زیارتی که حجاب نداشته باشی، با زیارتی که خمس و زکات تو ندی، با زیارتی که به پدر مادرت ظلم بکنی، حق الله و حق الناس رو رعایت نکنی، نمیگم این زیارت فایده نداره، ولی زیارت من و شما را نجات بگید حتما فایده داره. به اندازه روایات داریم به اندازه بال مگس هم برای اهل بیت گریه کنید فایده داره، ولی این من و شما رو همسایه امام رضا نمیکنه ها.